الله اکبر میگن، دستاشون رو برابر کیچ میکنن، روی سینه‌شون میبندن. پیش ای رکوع رفتن با یعنی ای رکوع میخیزن، الله اکبر میگن، رفع یدین میکنن، رفعش برداشتن، یدین ده دست، برداشتنی ده دست. برادرای عزیز، در اطراف این اگر چند حدیث های پیامبر هست، لیکن برای ما و شما که پیروی ای مذهب حنفی داریم، برای ما ضرورت بر این نیست. در حدیث هست خود مذهبی ما نیست. در حدیث هست خودر اگر چند حدیث های پیامبر هست، لیکن برای ما و شما در که پیروی ای مذهب حنفی داریم، برای ما ضرورت بر این نیست. بطور برطور میگه نمیگه؟ بس شما درک کنی گپه، امی گپه وزنش درک کنی که در مذهب در حدیث هست خود مذهبی ما نیست. یعنی بله پیغمبری کار کرده، خو کاری پیغمبر ما وقتی میتونیم که مذهب اجازه داده باشه. ما یک شارع دیگه داریم، یک شارع دیگه او اجازه میده، بعد از باز ما عمل میکنیم. تا که او اجازه نده عمل نمیکنیم. در 6 کتاب بزرگ جهان اسلام که بخاری و مسلم و ابو داود و نسائی است، مکمل در هر کتاب یک باب مستقل به نام رفع دین است، به ترک یک باب و نیم باب هم نیست. خود حال تو ملا، اگر تو درس حدیث رسول الله صلی الله علیه وسلم در مسجد میخوندی و برای مقتدی خود میگفتی که این سنت پیغمبر است، سنت پیغمبر بالاتر از نظریات دانشمندای اسلامی است. سنت پیغمبر قبل از تشکیل مذهب است. سنت پیغمبر بالاتر از قول اقوال ائمه است. تا حال نگفته الله این گمراهی این گناه از این امت است، تو عالم پرسان میکنه. ما دشمنی با علمای دین نداریم. امروز یک دختر فاحشه آمریکایی از اروپا حرکت کرده به واسطه دعوت دین باطل خو در افغانستان آمده، میگه ملا صاحبا، او حکومت دارا، او مجاهدین، به واسطه دعوت دین باطل خو آمدم، شب و روز تلاش میکنم. ما اندازه یک دختر آمریکایی هم نباشیم؟ تو به الله قسم به سال چند مرتبه حدیث بخاری و مشکات و مسلم خواندی برای مقتدی مسجد خود؟ خواندی؟ استاد شدن به سبب نماز جماعت یاد نداره، پا خوری رقم مقداره. اگر پای برادر مسلمان با پای چسبید که سنت است، فکر میکنه که پای مرد با پای زن خورده، خود زود جمع میکنه. اینقدر مخالفت به سریال هندی و ترکی و کفری، اینقدر مخالفت به چرس و شراب و دزدی و رشوه نداره که مخالفت با سنت رسول الله داره. الله چیست که تو جناب ملا، تو ملای ناملا، امید حدیث رسول الله صلی الله علیه و آله به نخوندی و الله از تو پرسان میکنه.